ابتداعاً در ایام اربعین حسینی هستیم، این همایش بزرگ امت اسلامی، لذا تسلیت عرض میکنم به همه عزاداران ابا عبدالله الحسین این ایام بود. دیروز ما از طریق شبکه‌های اجتماعی مطلع شدیم که تعدادی افراد مورد ربایش قرار گرفتن و اینها توسط افرادی تحت شکنجه قرار گرفتن و این رو ما دیروز مطلع شدیم از طریق شبکه‌های اجتماعی. این اقدام بسیار زشت و وقیحانه‌ای که انجام شده پیرامون برادران عراقی ما و بعضی از افراد دیگر، ما شدیداً محکوم می‌کنیم و با خانواده این افراد اظهار همدردی داریم. از دیروز که ما این رو مطلع شدیم و بررسی هایی که انجام دادیم، علی‌الظاهر بر اساس گزارشاتی که تاکنون ما به دست آوردیم، این جمعی که از مردم عراق هستند، اینها به شمال عراق اربیل سفری داشتند و این اتفاق در اونجا رخ داده و کسی که به خانواده یکی از این افراد که در این برنامه به اونها مورد ظلم و ستم قرار گرفته و تعدی شده تماس گرفته، یک نفر ایرانی تماس گرفته با خط ایرانی که اون هم جزء کسانی است که ربایش شده و در این جمع بوده. لذا آنچه که میتوان تا کنون اظهار نظر کرد که قطعاً این یک اقدامی است از سوی دشمنان دو ملت عراق و ایران که میخواهند در آستانه اربعین حسینی این همایش و این راهپیمایی عظیم رو تحت شعاع قرار بدن. طيب هل هنالك متابعة من الجانب الإيراني للحدث وهل فعلا تم تشكيل غرفة استخبارات للقبض على المتهمين؟ میفرمایند آیا یک کمیته برای این کار در طرف جمهوری اسلامی ایران تشکیل شده برای اینکه این مسببان دستگیری بشن؟ ما از دیروز که این قصه رو متوجه شدیم و در جریان قرار گرفتیم، با مراجع زیرب ارتباط برقرار شده و این کار اقدام شده و همه بخش‌های مختلف در تلاشن و به دنبال این هستن که این موضوع رو در سریع‌ترین زمان انشاءالله بررسی کنیم و به نتیجه برسونیم و انشاءالله این کار خواهد شد.